بله من خودم رو بازنشست کرده بودم. به جمله خواننده‌های خیلی تینا ترنر، شر. شاید اون موقع یه ذره خسته بودم از نظر جسمی. فکر کردم که خب بعد بازنشست کنم خودم. گبریل جان یه 10 سالی گذشت رو همین صندلی. برای من در یک روزی که قرار کار بکنم یک برنامه هست یا یک روتین هست. نمیدونم لباسم هم همین بود یا نه، ولی 10 سال گذشت. تو این 10 سال خیلی چیزا عوض شد. ده سالمون بود. چند تا از دوستان دور هم جمع شدیم، از جمله که از دوستانم اصلا در سن 11-12 سالگی رفت گیتار یاد گرفت. خیلی چیزها برای من عوض شده، خیلی چیزها زیباتر شده، خیلی چیزها که زیبا بود شاید دیگه اون جاذبه رو برای من نداشته باشه. گذشته خودم رو هم دوست دارم. گذشته خوبی داشتم، بسیار راضیم. زمانی که لازم بوده زحمت کشیدم، کار کردم به شدت. الانم احساس میکنم که باید کار کنم، باید زحمت بکشم. مهمترین تغییری که آدم ظرف 10 سال میتونه پیدا بکنه که اصلا دیدش به زندگی چیز دیگه ای میشه. عوض میشه دیدش. جور دیگه ای نگاه میکنه به دور و برش، به زندگی که داشته، به زندگی که در آینده خواهد داشت. بفرمایید. وای ای بابا جا سلام بابا سلام علیکم. یو خیلی دارم دیدم دارم یه ذر میرم به جان یه ذر میرم How are you? ببینم اگه چرا تب داری؟ دارم لرز دارم. آخه اینو از کی؟ همتون از آرمین گرفتین؟ چیه؟ همه دنیا دارن و everybody's sick. All around the world from Dubai to LA, everybody's sick. Yeah, even the night when he got there, it was already a little... آره اگر اصرار کرده بود که اصلا افتاده بودم. Thank goodness for his extras. خسته نباشید. ما رفتم بالا. یه ساعت بهم زودتر گفته بودی. من این بیشتر سبزی پلو ماهی درست می‌کردم. اینو جلوتر از زبی داره میره. برو ماما.
It's okay. Very happy. Telephone is on his nightstand now. I'll hold it out. تغییرات خیلی زیادی تو زندگی من اتفاق افتاده، به خصوص در مورد کارم. نه تنها از کارم خسته نشدم، بلکه علاقه من بیشتر شده به کارم. یکی از اساسی ترین چیزهایی که در زندگی من جاری هست کارمه. کارم یک قسمت بسیار مهمی از زندگی من شده بود، ولی الان نقشش خیلی بیشتر. Yes, please. Thank God. خیلی بیشتر روشنه نقش کارم تو زندگیم، تو روحیم، تو اخلاقم، تو رفتارم. قربون آقا. What a set, man. آی جیگر برم. آخه دیگه صدا ما میشه همه چیم درست I know. میشه دیگه. خسر اتفاقا حال میکنه. I know, ولی آره. سابا را که وقتی میبریم بالا هم شما راحت میشین، هم ساوند بیرون به خصوص ردیفای اول خیلی چیز میشه. خب گبریل جان، یه زمان طولانی گذشته از آخرین بار که با هم دیگه صحبت داشتیم. از موقع تا حالا که خودت در تماس بودیم، همیشه دنبال یه موقعیت میگشتیم که دوباره بتونیم همکاری داشته باشیم. خیلی چیزا تفاوت کرده تو این 10-11 سال گذشته. اول که سنمون رفته بالا هممون، و اینکه از لحاظ کارهایی که انجام میدیم، کارنامه به جون، کنسرتاش، اصلا همه چی عوض شده. Yes, sir. Det har glitchat lite och sådär. So that's bad though. واقعیتش همه چی عوض شده. همه چی فکر می‌کنم دیدگاهمون به برنامه عوض شده. سایز تیممون خیلی بزرگتر شده. خیلی میتونم خیلی راحت بگم امروز یه تیم خیلی کاملتری داریم. امروز میتونم راحت بگم که تیم مهندسیمون بیشتر از تعداد تیم ارکسترمون هست. 3 صدا بردار، visual engineers, light engineers, camera engineers, system technicians. برای که همیشه سعی کردیم که در واقع این تجربه که واسه کسانی که میان کنسرت، این فقط نباشه که یه خواننده باشه و یه میکروفون و یه بند، یعنی در واقع یه اکسپریانس، یه تجربه کاملی باشه همه طرفه، از نوع پردازی تا چیزایی که دو تصویر می‌بینیم. و همیشه سعی کردیم که برنامه‌های به جون با برنامه قبل، به خصوص واسه کسایی که حالا واسه اولین بار میان برنامه رو میبینن، ولی به خصوص واسه کسایی که دارن واسه دومین، سومین، بعضیا 10مین بار میان که تعدادشون خدا رو شکر زیاده، که همچین دوستانی که هواداران ایوی جان، اینی که یه تفاوت خیلی واضحی باشه بین این برنامه که الان اومدن تا برنامه قبلی. Just sounds really good, guys. Good job. It's like, Nice. you know, we really evolved.
همینطوری که میبینین برنامه‌های ابی جان الیویت شده و هم گروه بزرگتره، هم تعداد انجینیرها بزرگتره، هم پروداکشن خیلی جدیدتریه و برای آرتیستی مثل ابی که خیلی های لول آرتیسته خب باید هم یه همچین پروداکشنی در کنارش باشه که بتونه به صدای بزرگش کمک بکنه و در کنار صدای بزرگش باشه. به هر ترتیب خیلی خوشحالیم که داریم برمیگردیم دوباره سیدنی هستیم امشب. برنامه سولد اوته و قربانت گردم. بله شما چطور صدای من دارید؟ داریم برمیگردیم توی همون شهر و با یه پروژه کاملا جدید، با یه فکر کاملا جدید، با یه نیروی کاملا جدید. بله من خودم رو بازنشست کرده بودم. حالا دلیلش رو نمیدونم. شاید اون موقع یه ذره خسته بودم از نظر جسمی. فکر کردم که خب بعد بازنشست کنم خودم. ولی یه مقداری بیشتر فکر کردم دیدم نه، به روحیه من بازنشستگی اصلا نمیاد. کاری که من بهش عشق می‌ورزم نمیتونم به همین سادگی رهاش کنم. به جمله خواننده‌های خیلی تینا ترنر، شر، فرانک سیناترا، اینا همشون و خیلی دیگه از خوانندگان امریکایی اروپایی همشون خودشون رو بازنشست کردن ولی بعد به نظر میرسه دلشون تنگ شد و دوباره برگشتن. بنده هم همینجور و واقعا دلم تنگ شد، به خصوص که بعد از کرونا که یکی 2 سالی برنامه نداشتم خیلی دلتنگ بودم و شروع کردم به کار کردن. و به نظر من این کار هیچ وقت بازنشستگی نداره. بنابراین برای دوستانی که دلشون میخواد من بازنشست بشم بهشون مژده بدم که نه، فعلا در طول سالهای آینده خواهم خورد. یکی دیگر از دلایلی که منو از بازنشستگی که واقعا اصلا دلم هم نمیخواست شروع بشه، خیلی از بچه‌های نازنین ایران، اکثریت میتونم میگم رفقای ایرانی بودن، برای من تکست زدن، پیغام فرستادن که بالاخره ما میخوایم شما رو ببینیم و برای من هم برنامه‌ای که واقعا نزدیک ایران هست و بچه‌ها میتونن از ایران بیان خیلی برای من مهمه و واقعا برای اجرای برنامه بی‌نهایت اشتیاق دارم، بی‌نهایت شوق دارم که برای بچه‌هایی که از ایران میان برنامه اجرا کنم. به هر حال این هم یک دلیل بزرگی بود که من خودم رو از اون بازنشستگی نامعلوم بیرون کشیدم و فعلا هم قصد بازنشستگی ندارم و یه بار گفتم الانم میگم اونایی که دوست دارن من بازنشسته بشن به چندین سالی صبر کنن با عزت. Naturally, you'll see differences in song performances 10 years ago till now. The production itself is a lot more in a storytelling way. عشق برای من همه چیز است. همه چیز. It's no longer just Ebby on stage. It's the production, the lights, the visuals, everything now
is tied into the story that we tell on stage and really try to make it an experience. فقط از آن کسی است که دوست می‌دارد. I think Ebi himself has really become deeper and wiser and much more mature. I think he connects a lot better with the audience now. You know, he works a lot on himself nowadays. We do vocal warm-ups. حلقه یکی سور چی کارش کنم تاف بزن. تافت یادت هستم هنوز هم هست؟ خیلی خوب من کی از سرود بارون قصه برات میسازه از عاشقی میخونه وقتی که راه درازه. It's a very concentrated team effort now rather than he takes care of his health a lot better. He takes care of his health a lot better. حالا راه تو دوره دل من چه سبو بعد که تصمیم گرفتن که بازنشست شدن که تور 50 بود که اونم بازم خدا رو شکر بسیار موفق بود و 2018 که تموم شد اون تور 2019 رو در واقع رفتن تو با خیلی تعداد معدود برنامه داشتن 2019 که قصد همین بود که تور 50 تموم میشه یه گاهگداری برنامه‌ای داشته باشن این ور اون ور و همینجور هم شد که بعد رفتیم به سمت کووید و تمام دنیا عوض شد هممون قفل شدیم تو خونمون بیجونه که واقعیتش واقعا قفل شد تو خونه برای که خیلی نگران بودیم که خدایی نکرده هیچکی هم هیچی نمیدونست که این چیه. حالا جالبه خیلی آنلاین که مردم حرفا خیلی جالبی میزنن ولی آره چرا نمیذارین ایبی بازنشست بشه چرا انقدر ازش کار میکشیم. جالبی قضیه اگه میدونستن بحثا و صحبتایی که تو خونه ما به وجود میاد که چقدر این برعکسه یعنی با من و مادر میگیم یا تمام تیممون آقا تو رو خدا این برنامه رو نریم این دیگه برنامه‌مون فشرده است. نه میگه نه این برنامه رو بریم میگم اوکی خب الان مثلا این همه برنامه داریم میریم این زمان رو بذاریم نه بشینیم خونه چیکار کنیم خب بریم برنامه بذاریم. جالبتر از همه وقتی تور تموم میشه مثلا 2 ماه پشت سر هم تور میریم که واقعا هفته به هفته برنامه است و خوش میگذره خدا رو شکر با آدمایی کار میکنیم که بسیار آدمای نازنین هستن هممون واقعا مثل خانواده هستیم صمیمیترین دوستامون هستن ولی وقتی تموم میشه بعد از 2 ماه آدم دیگه اصلا کم میاره میگه آقا برم خونه فقط بخوابم اصلا هیچ کیو نبینم تلفن رو قطع کنم. هممون این حسو داریم همین حسو داریم یعنی آخرین برنامه تور که تموم میشه همین میگه آخ خدا بریم خونه بخوابیم. تنها کسی که ناراحته واقعا هم ناراحته نه شاکی از داستان ابی جون میگه یعنی چی یعنی تور تموم شد یعنی بریم خونهمون 2 ماه همدیگه رو نبینیم. میگم برمیگرده به اون عشقی که به کارش داره ولی
همه اینا بیش از همه چی این فقط نیست به کارش، عشقی که به هوادارانش داره. یعنی داشتم میگفتم که خیلی چیزا عوض شده تو این 10-11 سال گذشته. چیزی که واقعا عوض نشده عشقی که ابی جون داره به هوادارانش. یعنی الان ماشاءالله 74 سال سن داره. میگم کار ساده ای هم نداره، ولی هیچ وقت اون علاقه ای که مردم بهش نشون میدن بدون جواب نمیذاره. من اصلا باورتون نمیشه. قربونتونم، یک دنیا تشکر. ساعت 6 صبح باشه تو فرودگاه داریم میدویم. ما الان استانبولیم، داریم میریم سمت دبی. عجله داریم، پروازمون رو داریم از دست میدیم. بشه قربونتون برم، خیلی خوشحال شدم. عزیز دلم. دوستان میخوام بیان عکس بگیرم، یه فش به وایستیم. میگم ابی جون وسط فرودگاه استانبولیم، الان اینجا وایستیم، 1 ساعت وای میستیم، پرواز از دست میدیم. میگه وایستیم. وایستیم وسط شام، وسط لقمه نشسته داره غذاشو میخوره، یه نفر میاد عکس بگیریم. چرا که نه عکس بگیریم؟ اکثرا میگیره، بعد میگه عکس رو چک کن ببین خوب در اومد یا نه. واقعا بیش از همه چی فقط این نیست که بخونه، این رابطه ای که داره با فنهاش، فکر میکنم چیزی که بیش از همه چی علاقه اصلیش اونه. اون انرژی که میگیره و پس میده و دوباره میگیره. اینو تو کنسرتاش میتونی ببینی، خیلی واضح میشه تو کنسرتاش دید، ولی تو زندگی روزمره‌اش هم همینه. این کار هیچ وقت بازنشستگی نداره. دبی